امشب در 24 تخریب یک مرکز فوق سری هسته ایران در حمله قبلی اسرائیل. وبسایت آکسیوس میگه در این حمله یک مرکز تحقیقات در پارچین کاملا از بین رفته. گزارش وال استریت جورنال از تضمین کتبی تهران مبنی بر عدم ترور دونالد ترامپ. همزمان نیویورک تایمز از دیدار محرمانه ایلان ماسک و نماینده دائم ایران در سازمان ملل خبر داد. تحولات جهانی و منطقه‌ای فرصت تازه‌ای را برای بازپسگیری و نجات ایران عزیزمان پیش روی ما قرار داده است. و ادامه واکنش‌ها به اعلام آمادگی شاهزاده رضا پهلوی برای رهبری دوران گذار در ایران. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وبسایت آکسیوس میگه در حمله ماه پیش اسرائیل به اهداف نظامی در ایران یک مرکز تحقیقات فوق سری مرتبط با تسلیحات هسته‌ای جمهوری اسلامی در پارچین به طور کامل ویران شده. آکسیوس نوشته که بر اساس تصاویر ماهواره‌ای یک ساختمان به نام طالقان 2 در پارچین در حدود 30 کیلومتری جنوب شرقی تهران به طور کامل تخریب شده. همکارم سمیرا قرایی از مرکز واشنگتن دی سی با ماست با جزئیات بیشتر. سمیرا. فرداد، این گزارشی که وبسایت خبری آکسیوس به شکل اختصاصی منتشر کرده به نظر میرسه که یک قطعه مهمی باشه در پازل هسته‌ای ایران. چند روز باقی مانده تا برگزاری جلسه از شورای حکام، جلسه‌ای که میدونیم درش احتمال زیادی وجود داره که بخوان علیه برنامه هسته ایران قطعنامه‌ای صادر بکنن. زمانی که اسرائیل به خاک ایران حمله کرد، آن زمان بحث این مطرح میشد که یک ساختمانی رو در پارچین مورد هدف قرار دادند که به نظر میرسه مربوط است به فعالیت‌های هسته‌ای ایران. چند روز بعد از اون حمله، زمانی که ارزیابی‌هایی داشت منتشر میشد بر اساس تصاویر ماهواره‌ای که کجاها رو اسرائیل زده، آقای آلبرایت از انیستیتوی صلح و امنیت بین‌الملل آمد گفتش که این ساختمان که مشخصاً به اسم ساختمان طالقان 2 میشناسیمش، یک ساختمان مربوط به فعالیت‌های هسته‌ای هست. با این همه اسرائیل به آقای بایدن این وعده رو داده بود که به تأسیسات هسته‌ای ایران حمله نکنه. آن زمان آقای آلبرایت میگفت که این یک کار سمبولیک بوده. اسرائیل این حمله رو به این ساختمان انجام داده به عنوان یک حرکت سمبولیک به جمهوری اسلامی بگه که من میتونم تأسیسات هسته‌ای تو رو بزنم. حالا این گزارش آکسیوس داره یک رخداد مهمی رو به ما نشون میده. بر اساس این چیزی که 3 تن از منابع آمریکایی، 1 تن از مقام‌های فعلی دولت اسرائیل و 1 تن از مقام‌های سابق اسرائیل به باراک راوید، گزارشگر آکسیوس، گفتند این ساختمان جایی بوده که جمهوری اسلامی تجهیزات، وسایلی داشته که از این وسایل استفاده می‌کرده در 1 سال گذشته برای طراحی اون چیزی که به نام پلاستیک اکسپلوسیوز یا مواد منفجره خمیری میشناسیم، موادی که لازم داره جمهوری اسلامی دور اورانیوم قرار بده و لازم هست این مواد برای اینکه بتونه یک انفجاری رو ایجاد بکنه. نکته درخور توجه برای این در ابتدای هم گفتم پازل این هست که در تابستان همین امسال ما 1-2 بار هم در همین 24 راجع به این خبر صحبت کردیم که منابع آمریکایی، مشخصا سازمان اطلاعات ملی ایالات متحده، داشتن میگفتند که جمهوری اسلامی در 1 سال گذشته داره یک فعالیت‌های تحقیقاتی انجام میده. گزارشی رو در ماه اوت آمد اداره اطلاعات ملی به کنگره ارائه داد. آوریل هینز رئیس این اداره آن زمان گزارش رو منتشر کرده بود. یک جمله‌ای که همیشه در این گزارش‌ها میآمد نبود در اون گزارش تازه و اون این بود که ایالات متحده نمیتونه تایید بکنه که جمهوری اسلامی فعالیت هسته‌ای نظامی دیگه انجام نمیده. این جمله رو اون موقع حذف کرده بودن، آمدن گفتن که جمهوری اسلامی داره تحقیقاتی رو انجام میده، مشخصا در رابطه با مدلینگ کامپیوتری، در رابطه با متالورژی، علم مواد و در رابطه با این مسائل مربوط به احتراق و اینکه یک اکسپلوسیو، یک ماده محترقه که نیاز داره برای اینکه بتونه بمب رو به حالت انفجار در بیاره. الان داریم میشنویم که اسرائیل اون ساختمون رو زده که این تجهیزات درش بوده و به لحاظ سری هم بسیاری از مقام‌های جمهوری اسلامی فرداد اصلا در جریان این نبودن. اسرائیلی‌ها تا حدودی میدونستند، ایالات متحده تا حدودی میدونسته و در بدنه جمهوری اسلامی تعداد اندکی در جریان بودند که جمهوری اسلامی در 1 سال گذشته باز تحقیقاتی رو شروع کرده که مشخصاً به بحث
احتراق و انفجار در یک بمب هسته‌ای برمیگشته. حالا با این اتفاقی که افتاده به نظر میرسه که جمهوری اسلامی یک خسارت بزرگی دیده باشه در جریان این تحقیقاتی که داره انجام میده. اهمیت انتشار این خبر، این تکمیل شدن این پازل از نظر من باز برمیگرده به جلسه‌ای که ما هفته آینده داریم در شورای حکام و اون قطعنامه‌ای که ممکنه صادر بشه و این توجهی که در حال حاضر اسرائیل داره به برنامه هسته ایران انجام میده و این اخباری که ممکنه در آینده نه چندان دور تأسیسات هسته ایران مورد حمله قرار بگیره. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم در مرکز شهر واشنگتن دی سی. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن هم از پایتخت آمریکا به ما پیوسته. آقای ندیمی، دو سوال مهم. یک، از نقطه نظر عملیاتی این که الان چنین جزئیاتی منتشر شده چقدر برای اسرائیلی ها حائز اهمیت هست، و دو، از نقطه نظر اطلاعاتی این چه جزئیاتی به ما میده در مورد زوایای احتمالاً نظامی برنامه هسته ایران؟ خب البته زوایای نظامی برنامه هسته ایران از مدت هاست که شناخته شده برای سازمان‌های اطلاعاتی، به ویژه برای اسرائیل پس از خارج کردن اسناد هسته ایران در سال 2018. این همون زمان بود که اسرائیل و سازمان‌های اطلاعاتی اسرائیل متوجه شدن که چقدر در مورد برنامه هسته نظامی ایران نمی‌دونستن ولی چشم اونا رو باز کرد و تمام جزئیات این برنامه رو براشون روشن کرد، اون قسمت‌هایی که نمی‌دونستن، و به خصوص سایت‌های مختلف این برنامه رو، محل‌های مختلف رو از سایت‌های مربوط به غنی‌سازی اورانیوم، سایت‌های مربوط به ساخت اجزای مختلف کلاهک هسته‌ای و همینطور آزمایش براشون روشن کرد. از جمله همین سایت طالقان، سایت گلاب دره و سایت سنجریان که همین چند وقت پیش مؤسسه آیسیز در موردش نوشته. این صرفاً مسئله فعال شدن دوباره سایت طالقان 2 نیست، بلکه سایت سنجریان و سایت گلاب دره در قسمت جنوبی پارچین هم فعال شدن و از این سازمان‌های ناظر نگران این موضوع هستند که ایران احتمالاً دوباره داره برنامه نظامی هسته‌ای خودش رو از اثر میده. به هر حال این چیز مشخصی بوده که از مدت‌ها پیش که این سایت‌ها جزء برنامه آماد بودن، جزء طرح آماد بودن و پس از سال 2003 این طرح آماد صرفاً اسمش عوض شد و تبدیل شد به سازمان پژوهش و نوآوری دفاعی ایران سپند و تحت اون مجموعه قرار گرفت و بسیار از افراد آماد رفتن به مجموعه سپند پیوستن، از جمله آقای فخری‌زاده. ولی این فعالیت‌ها به اسامی دیگر تحت پوشش‌های غیر نظامی همچنان ادامه داشت و ما می‌دونیم که مسئله غنی‌سازی هم الان تقریباً دیگه کاملاً حل شده، مشکلی از نظر مواد هسته‌ای غنی شده ندارن و هر زمان که اراده بکنن ظرف چند روز میتونن مواد لازم رو داشته باشن. مسئله سخت افزاری هم که تا سال 2003 قسمت قابل توجهی حل شده بود. همین سایت طالقان جزو اون سایت‌هایی بود که آزمایش‌هایی برای اون در شروع کننده اون زنجیره انفجاری هسته‌ای در یک هسته کلاهک هسته‌ای انجام گرفته بود. مواد منفجره متعارف بسیار حساسی باید آزمایش بشن و به طور مشخصی به دستگاه خیلی خاصی شکل داده بشن، به شکل اینکه بتونن به صورت لنز در اطراف یک کره اورانیوم غنی شده تا 90% قرار بگیرن. تا انفجار خیلی حساسی هم باید انجام بگیره به صورت همزمان. اگر یک توپ فوتبال در نظر بگیرید، این یک توپ فوتباله، شما در نظر بگیرید که این هسته یک بمب اتمی ایمپلوژن هست، یعنی درون ریز هستش و هر کدوم از این 5 ضلعی ها دقیقاً یک قسمت از اون لنز انفجاری متعارف هستن، مواد منفجره متعارفی در یک سایت مثل سایت طالقان 1 و طالقان 2 آزمایش می‌شدن و اینها به شکلی باید ماشین کاری می‌شدن با دقتی بسیار زیاد که تمام این فورس و اون نیروی انفجاری رو بتونن متمرکز بکنن به مرکز این کره. مرکز این کره هم که یک لایه تولید کننده نیوترونه و در مرکز اون و در وسط اون هم یک کره اورانیوم غنی شده بالای 90% هستش. و وقتی که این انفجارها به وسیله اون اینیشیتورهای که دور این کره
طراحی میشه با دستگاه‌های و بردهای الکترونیکی بسیار ظریفی و دقیقی همزمان انجام بگیره، میتونه در حقیقت اون جرم داخل اون کلک انفجاری رو به مرحله ماس کریتیکال برسونه و اون چین ریاکشن یا اون واکنش زنجیره رو به وجود بیاره که انفجار هستی انجام بگیره. ولی اون انجام اون انفجار متعارف اولیه بسیار کار حساسی است و سالها کار و تحقیق و توسعه و شبیه سازی کامپیوتری نیاز داره. و اتفاقا در این سایت طالقان 2 گفته می‌شد که یک دستگاه تولید کننده اکس‌ری وجود داشته که برای عکس برداری‌های بسیار سریع لازم بوده، چون لازم هستش که وقتی که این آزمایش‌های انفجاری انجام می‌گیره دقیقاً بدونن که این انفجارها با چه دقتی و با چه کیفیتی صورت می‌گیره و دستگاه عکسبرداری بسیار ظریفی و دقیقی برای این کار نیاز بوده که بتونن این کار رو با تولید اکس‌ری انجام بدن، عکس‌های اشعه ایکسی که می‌گیرن. و بسیار سایت‌های مهمی بوده و اسرائیل دقیقاً می‌دونسته که این سایت‌های طالقان 1 و 2 چه اهمیتی داشتن و در این حمله اخیر خودش تصمیم گرفته که یکی از این سایت‌های کلیدی رو مورد حمله قرار بده. همونطور که خیلی از تحلیلگران و خبرنگاران هم این احساس رو می‌کنن، به خاطر که این پیغام رو برسونه که ما میتونیم برنامه اصلی شما رو، قسمت‌های کلیدی برنامه اصلی شما نابود بکنیم و این کار میتونه تکرار بشه و گسترش پیدا کنه. آقای ندیم، اون بیشتر توپ گل کوچیک بود تا فوتبال استاندارد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما و عذرخواهی می‌کنم به خاطر کیفیت بد صدا. روزنامه وال استریت ژورنال میگه جمهوری اسلامی به دولت بایدن تضمین کتبی داده که ترامپ رو ترور نخواهد کرد. در این گزارش آمده که در 14 اکتبر و در پاسخ به هشدار کتبی آمریکا، تهران پیام تضمینش رو مبنی بر عدم ترور ترامپ ارسال کرده. مقامات آمریکایی گفتن مطمئنن که پیام واشنگتن به علی خامنه‌ای رسیده، اما مشخص نکردن این پیام‌ها از طریق کدام واسطه ارسال شده. در همین حال نیویورک تایمز میگه ایلان ماسک روز دوشنبه 21 آبان با امیر سعید ایروانی، نماینده دائم ایران در سازمان ملل، دیدار کرده. نیویورک تایمز به نقل از 2 مقام جمهوری اسلامی میگه این دیدار که به تقاضای ماسک صورت گرفته بیش از 1 ساعت طول کشیده و در مکانی محرمانه که ایروانی انتخاب کرده بود برگزار شد. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، اگر درست باشه دیدار بسیار مهم و حساسی هست، چه جزئیاتی می‌دونیم در موردش؟ جزئیات زیادی که نمی‌دونیم، همون چیزایی است که وال استریت ژورنال منتشر کرده است، اما از چند جهت قابل بررسی است. در درجه اول قطار ترامپ از ایستگاه راه افتاده است. هر کسی که بتواند سوار این قطار بشود، هر تلاشی که بتواند انجام خواهد داد. تو خبرها بود چند هفته پیش رئیس جمهور کره جنوبی شروع کرده است تمرین گلف انجام میداد. چرا تمرین گلف انجام میداد ناگهان رئیس جمهور کره جنوبی؟ چون یک شانس کوچیک وجود دارد برایش با ترامپ برود گلف بازی کند. هر کسی بتواند سوار قطار ترامپ بشود، موقعش همین الان هست. در درجه دوم، جمهوری اسلامی همیشه میگوید که با مقامات دولت آمریکا دیدار نمی کند، با دیپلمات‌ها دیدار نمی کند. حتی در مورد مسئله هسته‌ای در زمان برجام ما دیدیم ملاقات‌هایی که صورت می‌گرفت هیچ وقت تک به تک نبود. همیشه نماینده کشورهای دیگه هم حضور داشتن. آقای ترامپ این رو میدونسته است. بنابراین یک دیپلمات نفرستاده است که ملاقات کند با ایروانی. مثلا خانم نیکی هیلی رو نفرستاده است یا آقای براین هوک یا دیگر دیپلمات‌ها رو. یک شهروند آمریکا رو فرستاده است. شهروندی که اتفاقاً پولدارترین مرد جهان هم هست و در ضمن متحد بسیار قوی آقای ترامپ است. در درجه سوم، حتی برای یک حکومتی مثل جمهوری اسلامی که یک حکومت عقب مانده واپسگراست که مخالف ارزش‌های غرب است و همینجور فکر می‌کند که واقعا از همه دنیا سرتر هست، حتی برای همچین حکومت واپسگرایی هم ایده ملاقات کردن با ایلان ماسک انقدر جذاب است که نمیتونن ردش کنن. آقای ترامپ این رو هم میدونسته است. اگر مقامات حکومت جمهوری اسلامی رد میکردن ملاقات با ترامپ و خبرش بیرون درز میکرد، حتی در خود همون جمهوری اسلامی هم به عنوان یک فرصت سوزی به این نگاه میشد.
در مرحله بعدی بعضی از دوستان ایرانی رو من میبینم، مخصوصا اونهایی که معتقد به یک ایران دموکراتیک هستن و خواهان سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی هستن، که در سوشال میدیا میان رو ابراز نارضایتی میکنن و میگن خب حالا الان این اتفاق خواهد افتاد و چه میشود. دو تا نکته است در این مورد. یک، آقای ترامپ به خیلی ها قول داده است، چه در آمریکا چه در سراسر جهان، که صلح رو به منطقه خاورمیانه بازگرداند. فرستادن ایلان ماسک برای ملاقات با نمایندگان رژیمی که بزرگترین تأمین کننده مالی تروریسم در جهان هستند، یک پیغام رو میفرستد به متحدین آقای ترامپ، اینکه ایشون اگر قرار است برای بازگرداندن صلح به منطقه با شیطان ملاقات بکند، این کار انجام خواهد داد. آقای ترامپ اون چیزی رو که باید انجام بده تلاشش رو خواهد کرد. یک راه یا راه دیگر ایشون بالاخره راهش رو پیدا خواهد کرد که رژیم جمهوری اسلامی رو سر عقل بیاورد. و در مرحله بعدی هم اینکه الان چقدر نشون میدهد که آقای ترامپ اعتماد دارد به ایلان ماسک. خیلی ها میگویند این وزارتخانه‌ای که به اسم دوج قرار درست کنن، آقای ماسک قرار است رئیسش باشد، این نشان دهنده اعتماد هست. نه، نگاه کنید ببینید برای یکی از کشورهایی که مخالف آمریکا است، آقای ترامپ انقدر به ایلان ماسک اعتماد دارد که او رو میفرستد برای اینکه با رهبر تروریست‌های جهان بخواهد مذاکره کند. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا هم به ما پیوسته. آقای کیان، از نقطه نظر عملگرایانه میتونم بفهمم که ارتباطمون قطع شد. نمیدونم صدای من رو داره آقای کیان یا نه. آقای کیان صدای من رو دارید؟ خب متاسفانه ارتباطمون با اورنج کانتی قطع شد. اگه بتونیم در ادامه برنامه حتما به بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی، باز خواهیم گشت. عذرخواهی میکنم. تا حرف ایلان ماسک هست، این رو هم اشاره بکنم. احتمالاً توییت اخیر فرزاد مصباحی، کارآفرین و یوتیوبر ایرانی آمریکایی، درباره داستان زندگیش به عنوان یک مهاجر و واکنش ایلان ماسک که گفته بود آمریکا از ورود ایرانیان بسیار با استعداد بهره مند شده رو در روزهای گذشته دیدید. این پست و واکنش ماسک بازتاب گسترده‌ای در جامعه به خصوص ایرانی داشته. در یک مسابقه اختصاصی با خود فرزاد مصباحی که 4 سال سابقه کار در شرکت تسلا رو هم داره، درباره این واکنش‌ها و همینطور دیدگاهش درباره انتخابات آمریکا و دوران ترامپ صحبت کردم. در ابتدای گفتگو درباره داستان زندگیش پرسیدم. So my journey started in Spain. I was born in Spain in 1987. داستان زندگی من از اسپانیا شروع میشه، جایی که در آن سال 1987 از والدین ایرانی به دنیا آمدم. پدر و مادرم در سال 1979 ایران رو ترک کرده بودند. پس از 12 سال زندگی در اسپانیا، در سال 1999 به آمریکا مهاجرت کردیم و ابتدا در نیوجرسی و بعد در پنسیلوانیا ساکن شدیم. وقتی از من درباره پیشینه‌ام میپرسن، همیشه میگم ایرانی، اسپانیایی، آمریکایی هستم، چون به هر سه فرهنگ عمیقاً تعلق خاطر دارم و به همه اونها افتخار میکنم. Proud Persian, proud Spaniard, proud American. Yeah. البته این اولین تعامل شما با ایلان ماسک روی توییتر یا اکس نیست. قبلا هم با او مکاتباتی روی همین پلتفرم داشتید و اگر اشتباه نکنم حتی مدتی در شرکت و تسلا هم کار کردید. بله، بیش از 4 سال در تسلا کار کردم، اگرچه مستقیما زیر نظر ایلان ماسک نبودم، اما با بسیاری از همکاران نزدیکش در ارتباط بودم. در بخش زنجیره تامین، مسئولیت گسترش شبکه توزیع قطعات و مراکز خدمات در آمریکای شمالی و بخش‌های از اروپا و آسیا کار می‌کردم. تسلا محیط کاری منحصر به فردی داره و تاثیر سبک مدیریتی و فرهنگسازی ماسک در تمام سطوح شرکت مشهوده. ساختار سازمانی افقی، مدیران اندک و آزادی عملی زیاد. پس از ترک تسلا گاهی با ماسک در ایکس یا توییتر سابق تعامل دارم و هنوزم وقتی به پست‌هایم پاسخ میداد غافلگیر میشم. طبیعتاً این تعامل شما با آقای ماسک روی شبکه اکس بعد از پیروزی دونالد ترامپ صورت میگیره. میدونم که شما یک کانال یوتیوبی بسیار محبوب هم دارید، در مورد سیاست و فناوری هم زیاد صحبت میکنید. شما شاید موقعیت منحصر به فردی داشته باشید به عنوان یک ایرانی مهاجر در آمریکا. خیلی ها ممکنه تصور بکنن که یک مهاجر ایرانی تبار اتفاقا شاید خیلی طرفدار آقای ترامپ نباشه به خاطر سیاست‌های سختگیرانه‌ای که در زمینه مهاجرت داره، ولی به نظر میسه که شما خیلی طرفدار آقای ترامپ هستید و از پیروزی او خرسندید. چه چیزی هست در آقای ترامپ که شما رو اینقدر جذب خودش کرده؟
من بیشتر از منظر یک کارآفرین به موضوع نگاه میکنم. دولت آمریکا رو بسیار کند و غیر پویا میبینم که با نیازهای واقعی مردم هماهنگ نیست. آمارا نشون میدن تنها 18% مردم از کنگره که مرکز تصمیم گیری است رضایت دارن. همکاری ترامپ و ماسک از این جهت برای من جالبه که ماسک سابقه موفقی در انجام کارهای به ظاهر غیر ممکن داره. او تونست یک شرکت خودروسازی رو از صفر بسازه، کاری که بسیار دشواره و اکثر تازه واردات در اون شکست خوردن. حتی فراتر از اون اسپیس ایکس رو به شریک اصلی دولت آمریکا در پرتاب فضایی تبدیل کرد، چون کارآمدتر و مقرون به صرفه‌تر عمل میکنه. ترکیب ترامپ که خود را ابزاری برای تغییر سیستم معرفی میکنه با ماسک که سابقه موفقی در کارآمدسازی داره، برای من جذابتر از ادامه وضع موجود با دولت بایدنه. فارغ از اینکه یه نفر در مورد آقای ماسک چه فکر بکنه، واقعیت اینه که در اینکه او میتونه شرکت‌های مختلف رو خیلی کارآمد بکنه شک چندانی وجود نداره. ولی خب این در مورد شرکت‌های خصوصی هست. مثلا موقعی که توییتر رو خریدیم تعداد زیادی از کارمندان توییتر رو اخراج کرد، ولی بالاخره توییتر همچنان داره به فعالیتش ادامه میده، شاید هم خیلی بهتر از گذشته. اما دولت فدرال شاید خیلی فرق بکنه با یه شرکت خصوصی. چقدر فکر میکنید که واقعا در پوزیشن و موقعیت جدیدی که آقای ترامپ رو قرار داده همین کاری رو که با شرکت‌های خصوصی کرده میتونه با دولت فدرال آمریکا هم بکنه؟ That's a fantastic question. It's actually we had a podcast on our channel just now. سوال بسیار خوبی است. ما همین امروز در پادکستمون درباره چالش‌های قانونی و تعارض منافع احتمالی در این پست جدید صحبت کردیم. ماسک در حوزه‌های مختلفی مانند فضا، خودروسازی و هوش مصنوعی با دولت همکاری و قرارداد دارد. جالب است که خود او خواستار تنظیم مقررات برای هوش مصنوعی شد و آن را به سلاح هسته‌ای بدون نظارت تشبیه کرد. یکی از چالش‌های اصلی او در حال حاضر محدودیت‌های FAA برای پرتاب فضایی به دلایل زیست محیطی هست. سوال مهم این است که در یک دموکراسی چه میزان قدرت باید به یک فرد داده شود؟ از یک طرف نیاز به کارآمدسازی دولت و کاهش بوروکراسی کاملا محسوس است. از طرف دیگر تمرکز بیش از حد قدرت می‌تواند مشکل ساز باشد. این روی کرد در تاریخ آمریکا بی سابقه است. آنها قصد دارند این اداره را به عنوان نهادی مشورتی خارج از دولت تعریف کنند، نه یک آژانس دولتی که نیاز به تایید کنگره داشته باشد. از تجربه کارم در شرکت‌های ماسک می‌دانم که تغییرات بزرگ همیشه با آشفتگی‌هایی همراه هستند. به نظر می‌رسد مردم آمریکا هم خواهان چنین تغییراتی هستند که در نتایج انتخابات مقدماتی هم منعکس شده است. میخوام دوباره برگردم به موضوع توییت شما و واکنش آقای ماسک روی شبکه اکس که گفته بود ایالات متحده از ورود مهاجران ایرانی بسیار بهره‌مند شده. میدونم که بسیاری از مردم الان در ایالات متحده از وضعیت مهاجرت به خصوص از طریق مرزهای جنوبی بسیار ناراضی‌اند. بر کسی پوشیده نیست که بخش بزرگی از این مرز عملاً بدون نظارت است، خیلی‌ها بدون هیچ وارسی وارد خاک ایالات متحده آمریکا میشن. من کلافگی اونها رو کاملا درک میکنم. اما وقتی آقای ترامپ دفعه اول پیروز شد، اگر به یاد داشته باشید که حتما دارید، بسیاری از همین ایرانیانی که آقای ماسک میگه خیلی به ایالات متحده کمک کرده، هوش و ذکاوت اونها برای آمدن به آمریکا با مشکلات جدی روبرو شدن. از کسانی که ویزای کاری داشتن تا دانشجویانی که برای تحصیل میخواستن به آمریکا بیان. آیا به عنوان یک آمریکایی ایرانی تبار نگران نیستید که همین استعدادهایی که آقای ماسک در موردش حرف میزنه نتونن در دوران دوم زمامداری آقای ترامپ به ایالات متحده بیان؟ این سوال مهمی است. امیدوارم با حضور ماسک که همواره از مهاجرت قانونی حمایت کرده شاید رویکرد متعادل تری باشیم. ما ایرانی‌ها را میشناسیم. همه ایرانیانی که من میشناسم از مسیر قانونی وارد آمریکا شدن. ما اصولاً دوست داریم که کارها را درست انجام بدهیم. مشکل اصلی آمریکا با مهاجرت غیرقانونی است. معتقدم باید رویکردی دوگانه داشت. از یک طرف کنترل مرزها و برخورد با مهاجران غیرقانونی که سابقه کیفری دارند و از طرف دیگر تقویت و تسهیل مهاجرت قانونی. امیدوارم تعداد مهاجران قانونی چندین برابر شود. قدرت آمریکا در تنوع مهاجرانش است، اما این باید به شکل منظم و قانونمند باشد. ماسک مستقیما با دولت ترامپ همکاری می‌کند و امیدوارم این دیدگاه را به او منتقل کند. هدف باید ایجاد سیستم مهاجرتی کارآمد و عادلانه باشد که هم برای ایرانیان و هم برای سایر ملیت‌ها فرصت‌های برابر و شفاف ایجاد کند. این به نفع آمریکا هم هست.
فرزاد مصباحی بود، کارآفرین و یوتیوبر ایرانی آمریکایی. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی، ارتباطش از اورنج کانتی با ما برقرار شده. آقای کیان، نمیدونم از استارلینک استفاده میکنی یا اینترنت معمولی؟ متاسفم که ارتباطمون قطع شد. فرصت کمی داریم، ولی میخوام اینو ازتون بپرسم که از نقطه نظر عملگرایانه متوجهم که هم برای طرف ایرانی هم برای طرف آمریکایی شاید آقای ماسک گزینه اتفاقا خیلی خوبی بود، چون رسما که کارمند دولت فدرال نیست و برای ایرانی ها هم میتونن بگن که مستقیما با آمریکا مذاکره نکردیم. اما از نقطه نظر دیپلماتیک چقدر مرسوم و عادی است که یک شهروند عادی آمریکایی مذاکره کنه به جای ایالات متحده با یک دولت به طور خاص به این شکل جمهوری اسلامی متخاصم؟ با درود به بینندگان شما، بسیار مرسومه. این رو در مسیر دیپلماسی ترک 2 یا خط دوم مینامند و حتی ما یه ترک 1.5 یا ترک 1.5 هم داریم در همین زمینه ها. ببینید، بذارید به اصل مطلب بپردازیم. اگر تصور می رود که ثروتمندترین مرد دنیا که نزدیکترین آدم به قدرتمندترین مرد دنیاست رفته که ناز و نوازش بکنه سفیر جمهوری اسلامی در نیویورک رو و براش بستنی بخره و بگه همه چی درست میشه، کاملا اشتباهه. اگر این تصور میره که آقای ایلان ماسک رفته به او بگوید که برنامه اتمیتون رو متوقف کنید همین الان و بدون هیچ تردیدی این فکر رو در مغز او متمرکز کرده که اگر این کار رو نکنید عواقب و هزینه ها برای شما بسیار بسیار بالا خواهد بود. بسیار محتمله که آقای ایلان ماسک این صحبت رو با ایشان داشته باشد، با این آقای ایرانی سفیر در نیویورک داشته باشد و بسیار بسیار مرسوم این کار. به نظر من ایرانیانی که نگران این هستند که آقای ترامپ معامله بکند با جمهوری اسلامی بایستی توجه بکنند به شخصیت آقای ترامپ، بایستی توجه بکنند به شرایط و ببینند که آیا به قیافه آقای ترامپ میخوره که بازنده خوبی باشه، آیا به قیافه آقای ایلان ماسک میخوره یا به سابقه ایشان میخوره که برود که تسلیم بشود. نه، ایشان رفته است که تقاضای تسلیم بکند. به نظر من بدون شک. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا. واکنش‌ها به پیام ویدئویی دیروز شاهزاده رضا پهلوی ادامه داره. آقای پهلوی در پیامی ویدئویی از آمادگیش برای ایفای نقش رهبری در دوران گذار از جمهوری اسلامی خبر داده بود. او در این پیام تاکید کرده توانش ناشی از قدرت مردمه و تلاش میکنه که در مسیر استقرار دولت ملی حمایت حداکثری جهانی رو جلب کنه. دامون گوریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لاهه از همین شهر با ماست و همینطور مهمان دیگری داریم، نیما قاسمی، پژوهشگر فلسفه از مونتریال کانادا. با آقای قاسمی شروع میکنم. چقدر فکر میکنید که شاهزاده رضا پهلوی داره نقش جدیدی برای خودش در نظر میگیره؟ چون در گذشته حتی بعضی از این مصاحبه‌های اخیری که مثلا با پاتریک بت دیوید داشت، وقتی ازش میپرسیدن که آیا میخواد نقش عملیاتی رهبری رو بر عهده بگیره، بعضی اوقات جوابش به نظر مبهم می بود. الان فکر میکنید آیا رویکرد جدید داریم از اون میبینیم؟ درود بر شما. به طور کلی من شاهزاده رو به خاطر میارم که در تمامی این 4 دهه سیاه همواره در صحنه حاضر بودن. حتی سالها پیش به خاطر می آوردم که وقتی که میدیدن متاسفانه مشارکت در شبه انتخابات جمهوری اسلامی بالا میرفت، گاهی اوقات با دلخوری میگفتن که تحت این شرایط من نمیتونم که وظیفه‌ای به عهده بگیرم و کاری از دست من بر نمیاد. این رو میذارم کنار همین نکته اخیر در بیانیه‌ای که شما اشاره کردید که فرمودن که قدرت من ناشی از خود مردمه. وقتی که مردم در سالهای اخیر به وضوح خیزش انقلابی میکنن و یک موضع براندازانه محکم میگیرن، شاهزاده هم محکمتر در صحنه حاضره. و همین حساب بله ممکنه بعضی جملات به شکل دیگه قبلا تفسیر شده باشه، ولی همونطور که شما میبینید ایشون قرص و محکم ایستاده و این یک رابطه است که ما انتظار داریم یک رهبر انقلابی با مردم خودش، با پایگاه اجتماعی خودش داشته باشه. آقای گوریز، شما چطور میبینید روی کردشو؟ آیا همون حرف همیشگیش که من میتونم به عنوان یک کسی که کمک میکنه در دوران گذار نقش بازی بکنم، یا الان بیش از اون چیزی داریم از اون میشنویم؟
درود بر شما آقای فرزاد، درود بر نیمای عزیز، مردم ایران و با عرض تسلیت نسبت به درگذشت کیانوش سنجری که یکی از نمادهای جوانی من بود برای فعالیت برای ایران. ببینید واقعیت اینه که ایران در حال حاضر محتاج رهبریه و این رهبری در داخل امکان به وجود اومدنش تقریبا غیر ممکنه به خاطر درجه سرکوب جمهوری اسلامی با اینکه جنبش بسیار قوی در ایران هست و به گمان من به عنوان یک طرفدار مشروطه پادشاهی از 20 سالگی شخصیتی با این درجه از محبوبیت و به علاوه درستکاری در عین حال وطن پرستی رو من مثل شاهزاده رضا پهلوی که من ایشون رو ولیعهد میخونم سراغ ندارم. ولی پرسش اینجاست که آیا واقعا این اعلام رهبری قبل از اجماع رهبری، ببینید آیا این به نفع ایران، به نفع ایشون و به نفع تبدیل انقلاب فرهنگی که در جنبش ژینا مشاهده کردیم به یک انقلاب سیاسی هست یا نیست؟ این خیلی نکته مهمیه. در تمام دنیا روند این هست که اول یک اجماع به وجود میاد برای رهبری. حتی در امریکا برای ترامپ هم این رپابلیکن ها بودند که به اجماع رسیدن و بعد این رهبری خودش رو عرضه میکنه برای انتخاب شدن و غیره. در حال حاضر ما مشاهده میکنیم که شاهزاده حرفی که میزنه درسته. ولی آقای گوریز جمهوری خواهان در یک فضای دموکراتیک با انتخابات درون حزبی چنین کاری تونستن بکنن. در فضای ایران که اصلا چنین پلتفرمی وجود نداره، بالاخره در خلا که نمیشه چنین کاری رو انجام داد. کاملا درسته. ولی در فضای ایران اصل موضوع اینه که ایشون درست میگن. اصل مسئله ما این است که ما در ایران دولت نداریم و باید دولت سازی بشه. ولی چیزی که میگن به عنوان استقرار دولت ملی در بیانیه‌شون، آیا واقعا این دولت ملی رو با این رویکردی که ما در این ماه‌های اخیر مشاهده میکنیم که در اون به دنبال اجماع سازی با نیروهای سیاسی نیست، بلکه در عمل با اعلام رهبری به این و اون هم با عقبه حمایت از نیروهای به اصطلاح تحولات جهانی و فرصت تازه‌ای که این تحولات به دست میاد، آیا با این میشه در داخل ایران چیزی به نام روند گذار به سمت یک دموکراسی لیبرال رقم زد؟ من بسیار شکاکم نسبت به این موضوع. چیزی که نیاز آقای فرزاد اینه که نیروهای سیاسی با کمک ایشون کنار هم بشینن و به اجماع برسن که از دل اون رهبری اون رو که تلاش کردن آقای گوریز به جایی نرسید. بذارید همین رو از آقای قاسمی بپرسم، آیا چنین چیزی که آقای گوریز میگه به نظر شما اصلا ممکن هست اجماع به دور شاهزاده رضا پهلوی نرسید؟ آقای فرزاد من اینو بگم، این که به جایی نرسید به این معنی نیستش که کار اشتباه بوده. هیچ راهی جز این نیست که به اجماع سیاسی رسیده بشه و بعد بشه از دل اون رهبری رو به وجود آورد و من فکر می‌کنم رهبری نمادینی مثل شاهزاده ما در جامعه ایرانی نداریم. شدنی هست آقای قاسمی چنین چیزی؟ ببینید در موضع و مقام اپوزیسیون بودن، در موضع و مقام برانداختن یک دولت تحی و حاضر و فعلا مستقر بودن شرایط بخصوصی است که ما شاید احتیاج داریم بیشتر راجعش صحبت کنیم. من داشتم یه بار فکر می‌کردم که از باب تمثیل مثل این میمونه که شما در جنگید، یک دشمن شما در ارتفاع قرار داره و شما در پایین دست قرار دارید. شاید در ادبیات قدمایی تمثیل سوار بر اسب و پیاده رو به کار می‌بردن. کسی سوار است، شما می‌خواد بیاریدش از اسب پایین. این شرایط بسیار دشواره. در نظر بگیرید چنان که دامون عزیز هم گفت که در داخل خود اپوزیسیون اختلافات بسیار جدی است. الان نمیخوام این مسائل رو باز کنم، ولی اگر از من پادشاهی خواه بپرسید، بسیاری از کسان اوکی میگن براندازیم، میگن مخالفیم، اما واقعا این است که در سیاست‌های 4 دهه اخیر هیچ مخالفت و اصولی نداشتن و ندارن. ما قبلا این راه رو رفتیم، شاهزاده عزیز تلاش کرده، دیدیم که اختلافات متاسفانه در جامعه ما بسیار عمیقه، بعد ایدئولوژیک داره. چیزی که من میفهمم این است که روش فعلی شاهزاده بهتره. ایشون آمده به میدان کلیم میکنه، به اصطلاح داره رهبری رو ادعا میکنه، هیچ تنازع رو به اصطلاح تضادی هم نداره. هر کسی که مقبولیتی میبینه در نزد مردم، هر کسی که اتوریته‌ای داره، اینها هم بیان اگر در براندازی صادقن، اینها هم اعلام بکنن، اینها هم بیانیه بدن. این کس که این روش که حالا تا شاهزاده صحبت بکنه کسانی بیان ایراد بگیرن و بگن که چرا مثلا تعبیر رهبری رو به کار بردی، به نظر من فقط اختلافات ایجاد میکنن. اگر براندازن، اقتضای وطن دوستی و صدق نیت این هست که همه همسو باشن و همه کار خودشون رو انجام بدن تا نیروهای همسو بودن به این معناست که رهبری رو بپذیرن. همچین چیزی میفرمایید؟
به هر صورت هر کسی که خودش رو رهبر میدونه به پایگاه اجتماعی خودش خطاب میکنه. نه من عرضم این نیست که حتما بیان و زیر مجموعشن و بپذیرن، اگرچه خب ببینید آخه گره کار همینجاست دیگه، اینطور نیست مگه؟ یعنی میدونم که اقبال بسیار زیادی برای شاهزاده رضا پهلوی وجود داره، اما بخشی از ایرانیان هستن که او رو به هر دلیلی حالا به عنوان رهبر نهایی سیاسی خودشون در این گذار از جمهوری اسلامی نمیبینن. الان که شاهزاده در ایران هم نیست، در خارج هست و تعداد کسانی که در بیرون از ایران هستن اکثریتشون از اپوزیسیون کم و بیش تو یک نگاه هستن در مقابل جمهوری اسلامی، این اجماع نمیتونه صورت بگیره. بعد فردا اگر شاهزاده بخواد در ایران بره چطور میتونه در یک فضای بسیار گسترده تر با افکار متفاوت تر اون اجماع رو به وجود بیاره؟ ببینید اگر خلأ قدرت ایجاد بشه، امکان برگزاری انتخابات باشه، این اختلافات برطرف خواهد شد. ما الان در شرایطی صحبت می‌کنیم که همونطور که شما ابتدای گفتگو اشاره کردید، امکان این که بیایم مثلا انتخاباتی برگزار کنیم و وضع‌کشی سیاسی بکنیم نداریم. ما در یک شرایط عدم تعین پیش میریم. در این شرایط عدم تعین شاهزاده این نکته دوم رو هم اضافه بکنم که دامون هم گفت که من مشروطه خواهم. ببینید هموطنان ما اون دسته که مشروطه خواهن اساساً این رو تکلیف شاهزاده میدونن، میگن که پدر بزرگوار شاه بوده، پدر بزرگ شاه بوده، شما عنوان شاهزادگی داری، شما سوگند خوردی. شاهزاده اصولا وظیفه داره از نظر من مشروطه خواه که صحنه رو خالی نکنه، بیاد در میدان حاضر باشه. گروه‌های دیگه هم باید این رو در نظر بگیرن. من مشروطه خواه هم به این موضوع تاکید میکنم که فرم سیاسی نظام آینده ایران قطعاً به صورت دموکراتیک و به صورت همه‌پرسی باید حل بشه. اگر امروز در براندازی توافق داریم، عرض من این از هر کس بیاد و از محبوبیت و مقبولیت خودش استفاده بکنه، همسو باشه و این بحثا رو که حالا زیر مجموعه فلان باشم و نباشم اصلا طرح نکنیم. چه اشکالی داره که شخصیت‌های دیگه هم همسو همین کار مشابهی که شاهزاده کرد رو انجام بدن؟ ببینید آقای گریز در این فضایی که بفهمید خواهش میکنم، این یک سفسطه توش هست. البته من نیما رو میشناسم، یکی از باهوش‌ترین افرادی که من میشناسم، هم نسلان ما، ولی یک سفسطه توش هست. چون نقش شاهزاده اتفاقا برای من مشروطه خواه این هست که ایشون اجماع ساز باشه، نیروها رو به هم نزدیک بکنه و برای دولت ملی باید یک حرکت ملی، یک آشتی ملی و یک گفتگوی ملی رقم بخوره، نه اعلام رهبری. و این اون کاریه که باید ایشون انجام بده. به علاوه نیما جان، ما به عنوان مشروطه خواه اگر شاهزاده تبدیل به رهبر سیاسی بشه، اگر تبدیل به یک فعال سیاسی بشه، شانس مشروطه پادشاهی در ایران کمتر میشه، تقریبا نابود میشه. چون یک فعال سیاسی قطعا نمیتونه یک شخصیت مشروطه پادشاهی دموکراسی. ولی آقای گوریز 2000 تا چهره سرشناس سیاسی هم که در ایران نداریم. اگر نقشی فراتر از نقش سمبولیک مشروطش بازی نکنه، واقعا چه گزینه جدی دیگری اون وسط وجود داره که اجماع دور برش باشه؟ نزدیک کردن نیروها، آقای فرزاد، نزدیک کردن نیروها به هم، به وجود آوردن اجماع، نه حساب کردن صرفا روی فرصتی که الان از نظر جهانی و تحولات جهانی به وجود آمده، بلکه نزدیک کردن نیروها از منتها علیه چپ تا راست، از منتها علیه سکولار تا منتها علیه دیندار. و این اون کاری که باید انجام بشه و این اتفاقا همون نقشیه که یک نماد پادشاهی، یک ولیعهد در تبدیل به شکل دموکراتیک که رضا پهلوی نشون داده که چقدر شخصیت دموکراتیکی هست و همیشه به دنبال این بوده که برای ایران عملا از این نقش بازی بکنه. این باید انجام بشه. اول اجماع، بعد رهبری، نه اول رهبری بعد به دنبال اجماع باشیم. و اونم به این شکلی که خب اگه کسی هست، کسان دیگری هستن بیان که ما میدونیم معنی این یعنی چی، چون کسی دیگه ای نیستش که چنین درجه از محبوبیتی رو داشته باشه. آقای قاسمی، فکر میکنم در اینکه محبوبیت قابل توجه شاهزاده رضا پهلوی داره، حتی در بین مخالفانش هم شک و تردید زیادی نیست. اما به قول آقای گوریز، چقدر این اجماع رو به نظرتون خود او، دیگران رو فراموش کنیم، خود او و تشکیلات زیر مجموعه او تونستن تا الان ایجاد بکنن؟ چقدر تونسته این چتر سیاسیش رو اونقدر بزرگ بکنه که فقط در طیف راست سیاسی ایران حامیان او نباشن، در میانه، در چپ هم بگن که ما زیر چتر او حالا با هر ظرفیتی حاضرین فعالیت بکنیم؟ ببینید، من فکر میکنم در واژه گزینی که شاهزاده معمولا در بیانیه‌هاش انجام میده، این حالت چتر، این حالت در واقع فراگیر بودن ملاحظه شده. چرا که یه بار دیگه یادآوری میکنم بعضی از هموطنان ما میگن که اصلا مطابق با قانونه، پیش از سال 57 ایشون حاکم قانونی کشوره، اما ایشون این موضوع رو نادیده میگیره و سوگند خودش رو حتی کنار گذاشته و میگه من رهبری دوران گذار رو در پیش میگیرم. اون کسی که معتقد هست که باید این
باید به هر ترتیبی از بین بره، چرا باید مخالفت بکنه با چنین شخصیت برجسته‌ای که میخواد فقط نقش گذار ایفا کنه؟ اشکال شما وارد ولی قبول دارم قاسم فقط خود او که نیست، قبول دارم که او همیشه در تقریبا همه مسابقاتی که از او میبینیم خیلی رویکرد لیبرال و آزادی خواهی داره، ولی در خلأ زندگی نمی‌کنیم. او اطرافیانی هم داره که فقط کافیه کسانی در شبکه‌های اجتماعی دنبال کرده باشن روی کرده اونها رو و مشخصه که چه نوع نگاهی دارن، به خصوص مثلا به جریان چپ ایران. به عنوان یک پادشاه مشروطه که قرار تمام ایرانیان رو زیر شط خودش نگه داره، فکر نمی کنید که حداقل برای شروع کار باید به اطرافیانش بگی که اینقدر نتازید مثلا به جریان چپ؟ ببینید، حالا بحث تاختن در فضاهای مجازی یک چیز دیگه است، ولی توجه بفرمایید همین دور و بری هایی که دارید بهشون اشاره میکنید اخیراً اصطلاح ایرانگرایی رو برای اینکه فراگیر باشه در واقع معرفی کردن و به فضای عمومی آوردن، براش تولید محتوا کردن. یعنی نگفتن پادشاهی خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی، نگفتن جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی. ما اومدیم لفظ ایرانگرایی رو باب کردیم و گفتیم کسانی که معتقدن ایرانی باید دولت ایرانی داشته باشه. یعنی صحبت فرم نکردیم، نگفتیم جمهوری، نگفتیم پادشاهی. کسانی که ایرانگران و متوجه هستند که خود ایده ایران به خطر افتاده، اینها بیان و اجماع کنن و ما با نیروهای همسو پیش بریم. این همون کسانی که شما میگید در مثلا توییت های تندی میزنن، اونها این کارو کردن. بنابراین من دارم میبینم که نه، اینطور نیست. یه مقدار باید از فضای ایکس به نظر من فاصله بگیریم. اون فضای به خصوصی است. برنامه قبلی شما هم راجع به شبکه ایکس بود، ولی خب ما نباید همه چیز رو، مسائل سیاسی رو نباید که موقوف فضای مجازی بکنیم. خیلی از این چهره‌ها و شخصیت‌ها هم ولی خب این چهره‌ها رو در فضای واقعی هم ببینید همین حرفا رو میزنن دیگه. یعنی فقط در شبکه ایکس نیستش که مثلا شعاری مثل مرگ بر فاسد ملا چپی مجاهد رو میبینید. اگر در کریدورهای یک هتلی در واشنگتن دی سی همین افراد رو ببینید همین حرفا رو میزنن. اجازه بدین همین رو از آقای گوریز بپرسم، چقدر فکر میکنید که شاهزاده رضا پهلوی توفیق داشته در این مورد که این دست کم تصور عمومی که وجود داره که اکثر حامیان او متمایل به گرایش راست سیاسی در ایران هستند رو تا اندازه‌ای بتونه گسترده تر بکنه و دیگران رو هم زیر شطش بیاره؟ واقعیتش اینه که خود ایشون واقعا به دنبال اجماع بوده در طول این نیم قرن و به خصوص در صحبت‌ها. حالا گهگاه صحبت‌ها با هم میتونه تضادهایی داشته باشه. به طور مثال در پیام 7 اکتبر ایشون مطرح بود که من به عنوان یک ناظر به دوران گذار وارد صحنه میشم. الان مسئله رهبری دوران گذار هست و حتی نیما جان بیشتر از رهبری، ایشون از استقرار دولت ملی صحبت میکنه. استقرار دولت ملی باید یک گفتگوی ملی و یک آشتی ملی در اون باشه و شما نمیتونید فقط با ایرانگرایان، من خودم هم ایرانگرا هستم، نمیشه فقط با ایرانگراها این کارو کرد. باید به اجماع رسید. برگردم پرسش شما آقای فرزاد. ببینید واقعیتش اینه که اون چیزی که به عنوان تصویر بیرونی نیروهای طرفدار شاهزاده مطرح میشه یک نگاه همگرایانه نیست، یک نگاه در عمل همبستگی نیست، یک نگاه بردبارانه نیست، یک نگاهیه که در اون عملا یک نوع برخوردی است که این رو سایبری ها هم رقم میزنن و در عمل تفرقه رو دامن میزنه به جای همبستگی. و چیزی که نیروهای سیاسی لازم دارن، طبق پیمایشی که وزارت ارشاد دوران رئیسی انجام داد، بیش از 90% مخالف حکومت هستن، هیچ امیدی هم به اصلاح ندارن، اینه که این 90% رو بشه به یک اتحادی رسوند، به یک همبستگی رسوند. و روشی رو که من مشاهده میکنم بعد از جورج تاون این نیست که این به دنبال همبستگیه، بلکه به این معنا هستش که ما میدونیم که ایرانگرا هستیم و این ایرانگراها باید تعیین تکلیف بکنن و رهبری رو به دست بگیرن و این نمیتونه دولت ملی بسازه. این دولت ملی نیست، این دولت یک جناح. ممنونم. دامون گوریز، تحلیلگر امور بین الملل و مدرس دانشگاه لاهه، و نیما قاسمی، پژوهشگر فلسفه از مونتریال کانادا. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.